سلام، مبارک باشه. میبینم داری عروسی میکنی. ممنون. ایشالا قسمت شما هم بشه. باشه، خوشبخت باشی. امیدوارم که لیاقتتو داشته باشه. یه خواهش ازت بکنم به عنوان آخرین خواستم. چی؟ اگه خدا یه روزی بهت پسر داد، قول بدی اسم منو روش بذاری. واسه چی؟ میخوای وقتی صداش میکنم، وقتی نگاش میکنم، وقتی نازش میکنم یاد تو بیفتم و عذاب بکشم؟ آره؟ نه، فقط شنیدم پسر خیلی مادرشون رو دوست دارم. اینجوری شاید یه روز بفهمی چقدر